میدونستید تامی تایم چقدر میتونه به تکامل نوزاد ما کمک کنه؟ امروز قراره توی این ویدیو با هم دیگه در مورد تامی تایم، نحوه انجامش و فوایدش صحبت کنیم. پس ادامه این ویدیو رو از دست نده. خب بریم سراغ فوایدش. دوستان، مامانای عزیز، تامی تایم خیلی خیلی مهمه. چرا؟ چون وقتی که ما بچه رو به روی شکمش میخوابونیم باعث میشه که عضلات سر و گردنش تقویت بشه. این تقویت عضلات کمک میکنه به نوزاد ما تا سریعتر گردن بگیره. وقتی که سریعتر گردن بگیره میتونه روی دوتا دستش بلند بشه و کم کم عضلات کمرش تقویت میشه و به نشستنش کمک میکنه. یعنی در اصل تکامل عضلانی حرکتی نوزاد ما خیلی تقویت میشه. و اون نوزادانی که خیلی مرتب به صورت روتین روی شکم قرار داده میشن و خیلی پدر مادر مقیدن به اینکه این تامی تایم رو انجام بدن، دلدردهای کمتری دارن، چون حرکت عضلات گوارشی رو هم تقویت میکنه و باعث میشه که گازی که توی روده ها جمع شده دفع بشه، به رفع یبوست نوزادمون کمک میکنه و باعث میشه کلا دو نوزاد ما کمتر دل درد بگیره. علاوه بر اون، اگر شما این تامی تایم رو جلوی آینه انجام بدید، خلاقیت نوزادمون هم تقویت میشه، چون داخل آینه داره خودش رو میبینه و در اصل حرکات خودش رو تجزیه و تحلیل میکنه و این خیلی میتونه برای ساعت ها میتونید کنار آینه نوزادتون رو بذارید و باعث میشه که خیلی مشغول بشه به یه چیزی که خیلی تکامل ادراکیش رو بالا میبره. در واقع وقتی که ما تامی تایم رو به صورت مکرر انجام بدیم باعث میشه که اول از همه نوزاد ما زودتر گردن بگیره، بعد زودتر بشینه، زودتر چهار دست و پا بره و بعد زودتر راه بره. کل این پروسه بسیار تسریع میشه. علاوه بر اینکه خب برای گوارشش هم خیلی خوبه. وقتی که نوزاد رو روی تامی تایم قرار میدیم، یعنی روی شکمش قرار میدیم و تامی تایم رو روش انجام میدیم، باید نوزاد ما چیز جذابی برای دیدن داشته باشه. میتونید از آینه کمک بگیرید، میتونید در ابتدا از کارتای سیاه و سفید استفاده کنید، بعد از کارتای رنگی استفاده کنید، چیزی که نوزادتون دوست داره. حتی میتونید روی تخت تامی تایم رو انجام بدید و کنار تخت بشینید و با نوزادتون صحبت کنید. صدای شما باعث تحریک نوزاد شما میشه، باعث این میشه که نوزاد شما تشویق بشه به اینکه سرش رو بالا بیاره و عضلاتش رو تقویت کنه. در اصل وقتی که شما این تامی تایم رو روی نوزادتون انجام میدین و براش این شرایط رو فراهم میکنین، خیلی هم شما لذت میبرید، هم نوزاد شما که همه چیز الان براش جدیده و از 2-3 ماهگی شروع میکنه دیدش خیلی بهتر بشه، چیزهای جدید رو بهتر میتونه ببینه. در واقع وقتی که شما همیشه نوزاد رو روی کمر قرار میدین باعث میشید که فقط سقف سفید رو نگاه کنه و این اصلا برای نوزاد ما جالب نیست. علاوه بر اون، شما میتونید توی این تایم ماساژ رو هم برای نوزادتون انجام بدید. حتی میتونید جلوی نوزادتون چیزای خوشگل، عروسکی که دوست داره، اون رنگی که دوست داره، کارت هایی که خیلی مشغول میشه باهاش جلوش قرار بدید و خودتون کنارش بشینید و کمرش رو ماساژ بدید و یه ماساژ عالی برای نوزادتون انجام بدید که در ادامه و ویدیوهای بعدی ماساژ نوزاد رو هم بهتون آموزش میدم. خب الان بریم ببینیم چجوری میتونیم این تامی تایم رو به بهترین روش برای نوزادمون انجام بدیم. خب من زوم کردم روی نوزادمون. برای تامی تایم بهترین حالتش اینه که چون گردن نوزادمون شله و هنوز نمیتونه گردن بگیره، بهترینه که روی سرش حرکتش بدیم. یعنی اینکه باسنش رو توی دستتون بگیرید، دستش هم توی دستتون بگیرید، نوزاد رو دقیقاً تا سطح شونه بلند کنید و روی پیشونی بچرخونیدش به این شکل و بعد دستاش رو به صورت حالت نرمال خودش کنارش قرار بدید و پاهاش رو هم و اینجا میتونید که ماساژش بدید. حالا برای برگشتنش بازن نوزادتون رو میگیرید، دستش هم میگیرید و مجدد روی سر حرکتش میدید. اگر این روش برای شما سخته میتونید حالت دیگه ای بگیرید. توی حالت بعدی اول از همه پاش رو روی پاش میندازید. این حالت کمک میکنه به نوزاد که خودش یاد بگیره چجوری روی شکم خودش بغلطه، یعنی رو غلطیدن نوزاد خیلی موثره. بعد از اینکه پاش رو روی پاش گذاشتید، شونش رو بگیرید و روی دستش حرکتش بدید. در اصل الان اون یکی دستش زیر بدنشه و ما باید این دست رو خودمون آزاد کنیم و تو مثل حالت اول قرارش بدیم. نوزاد ما باید
اینجا یه چیز خوشگل داشته باشه که بتونه سرش رو بلند کنه. حالا برای برگردوندنش هم همین کار رو انجام میدیم و روی دست حرکتش میدیم. حالا اگر نوزاد ما از اون نوزادایی بود که اصلا گردن نمیگرفت یا اینکه زود به دنیا آمده بود، وزن کم داره یا خیلی عضلات ضعیفی داره و وقتی که شما روی شکمش قرار میدید اصلا سرشو بلند نمیکنه، دو تا روش داریم. یا اینکه میتونید روی بدن خودتون به صورت روی شکم بخوابونینش، به این شکل که نوزادتون رو روی بدن خودتون به این شکل میخوابونینش و شما درازکش و نوزادتون به این شکل. یا اینکه از یه بالشتک استفاده میکنید به این شکل. اول شما این بالشتک رو میذارید، نوزادتون رو بلند میکنید میذارین روش و حالا اون چرخش رو روی بالشتک انجام میدید و باعث میشه که نوزاد شما زیر سرش خالی باشه و باعث میشه که گردنش رو بلند کنه. میریم دوباره با هم انجام میدیم. دوباره برای برگردوندنش نوزاد شما رو به این شکل برش میگردونید یا خیلی راحت نوزادتون رو بذارید اینجا و شونه و سرش رو بگیرید و برش گردونید روی بالشتک به این شکل و شما اینجا میشینید، جلوی نوزادتون میشینید، باهاش صحبت میکنید یا اینکه نرم اینجا شروع میکنید به اینکه نوزادتون رو با روغن ماساژ بدید. اگر میخواید نوزادتون رو در این حالت ماساژ بدید هم میتونید ماساژ بدید. باید از یک روغن کاملا طبیعی بدون هیچ افزودنی و بدون هیچ نوع عطری استفاده کنید و کاملا این روغن باید روغن ماساژ یا روغن طبیعی یا روغن بچه باشه و در این حالت میتونید نوزادتون رو به خوبی هم ماساژ بدید. خب در ادامه بریم در مورد اینکه چند دقیقه میتونید نوزادتون روی شکم قرار بدید صحبت. خب در مورد اینکه چند دقیقه نوزاد شما باید روی شکم قرار داده بشه، واقعیتش نوزاد به نوزاد این قضیه متفاوته و ما باید برای هر نوزادی به صورت متفاوت و متمایز انتخاب کنید که چند دقیقه، به خاطر اینکه تکامل هر نوزادی، قدرت عضلانیش کاملا متفاوته از نوزاد دیگه. یه نوزادی میتونه بعد به تولد حتی تا 5 دقیقه تا 10 دقیقه هم روی شکم کاملا گردنش رو بالا بگیره، سرش رو بالا بگیره و گردن بگیره. بعضی نوزادا همون 2 دقیقه 3 دقیقه هم نمیتونن. اینه که به نظر من کلا برای نوزاد این که بخوایم قانون تعیین کنیم درست نیست، ولی اگه بخوایم به صورت روتین یه چیز متناسب یعنی یه چیز متوسطی رو بگیم، شما بعد به تولد یعنی تو هفته اول بعد از اینکه بند نافش میفته شروع میکنید. وقتی که نوزاد ما هنوز بند نافش نیفتاده لطفا نوزاد رو روی شکم قرار ندید، چون که ممکنه باعث بشه که بند نافش آسیب ببینه. بعد از اینکه بند نافش افتاد شما شروع کنید به اینکه تامی تایم رو انجام بدید برای نوزاد و نوزادتون روی شکم قرار بدید. با 2-3 دقیقه شروع کنید. اگر شما نوزادتون رو روی شکم قرار دادید و دیدید که خیلی داره گریه میکنه، حتی 1 دقیقه هم نیاز نیست بذارید. این با مرور زمان درست میشه. شروع کنید روی بدنتون. یعنی اگر نوزادتون رو به صورت تنها گذاشتید روی شکم، تامی تایم رو اجرا کردید و نوزاد شروع کرد به گریه کردن و کاملا ناخوشایند بود، شما نباید اجازه بدید که نوزادتون تجربه ناخوشایندی از تامی تایم به دست بیاره. اینه که شروع کنید از اینکه روی شکمتون و کم کم سطحایی مثل سطح مبل روی مبل قرارش بدید، میزی که عوضش میکنید یا اینکه روی زمین، ولی لطفاً دقت کنید که سطوحی که نوزاد رو روش تامی تایم قرار میدن حتما باید تمیز باشه و اگر حیوان خونگی داشتین لطفاً از موی اون حیوانات خانگی اونجا رو پاک کنید، یعنی تمیزش کنید. نکته دیگه که میتونم بهتون بگم اینه که استارتش رو شما باید خودتون انتخاب کنید، چون هر نوزادی متفاوته. ولی اگر بتونید با 2-3 دقیقه شروع کنید عالیه و هفته به هفته چند دقیقه بهش اضافه کنید تا 1 ماهگی، که شما توی 1 ماهگی بتونید بین 5 تا 15 دقیقه روی شکم قرارش بدید و به مرور دید نوزادتون بهتر میشه و تا 3 ماهگی تقریبا دید خوبی داره برای اینکه بتونید از کارت‌های رنگی
رنگی از کارت‌های سیاه و سفید استفاده کنید تا نوزاد شما انگیزه پیدا کنه برای اینکه روی شکمش بمونه، یعنی روی تامی تایم بمونه. توی 2 ماهگی شما میتونید این زمان رو به 20 تا 30 دقیقه افزایش بدید و بعد افزایشش بدید بین 40 تا 60 دقیقه توی 3 ماهگی و بعد تا 6 ماهگی میتونید تا 2 ساعت هم نوزادتون رو روی شکم قرار بدید. توی این قضیه خیلی مهمه که نوزادتون اگر دل درد داره، اگر مشکلی داره، خب پوشکش کثیفه، شما نمیتونید این نوزادتون رو به این زمان طولانی بذارید، ولی قاعدتا بعد از 3-4 ماهگی دیگه شما در اصل میشه بگی محدودیت زمانی ندارید. هر چقدر که بچه دلش خواست میتونه که روی شکم قرار بگیره. خیلی مهمه شما کاری انجام بدید که نوزادتون این تجربه خوشایندی برای نوزادتون بشه و نوزادتون از این تامی تایم لذت ببره. میتونید براش موزیک بذارید، میتونید براش همونطور که گفتیم چیزای رنگی بذارید کنارش بشینید باهاش صحبت کنید، ماساژش بدید و همه اینا کمک میکنه تا نوزاد شما بیشتر توی تامی تایم بمونه. ممنونم که توی این ویدیو همراه من بودید. این ویدیو رو لطفاً برای دوستانتون که باردارن یا قرار باردار بشن یا نوزاد تازه به دنیا آمده دارن بفرستید. اگر تجربه دارید لطفاً برای ما بنویسید و توی کامنت ها برای ما از تجربیاتتون بگید که مامانای دیگه هم بخونن و از تجربیات شما استفاده کنن. ممنونم. منتظر ویدیوهای بعدی باشید.